تا به حال به این فکر کردین که دنیای هوشمند ما واقعاً چطور کار میکنه؟ منظورم همه چیزه. از ساعت مچی هوشمندتون گرفته تا خب کل زیرساخت‌های یه شهر هوشمند. همه اینا با یه زبان مخفی با هم حرف میزنن. امروز میخوایم دقیقاً همین زبان مخفی رو رمزگشایی کنیم. پروتکل‌های اینترنت اشیا. اینا یه سری قوانین ارتباطی هن که همه چیز رو به هم وصل میکنن. پس بزن به خب برای اینکه بفهمیم با چه مقیاس عظیمی طرفیم، بذاریم با یه عدد شروع کنیم. تحلیلگرا پیش بینی میکنن که تا سال 2025 یعنی همین چند وقت دیگه تقریباً 31 میلیارد دستگاه اینترنت اشیا به هم وصل میشن. 31 میلیارد. این یعنی یه شبکه گل‌پیکر و فوق‌العاده پیچیده از گفتگوهای دیجیتالی. و همه این دستگاه‌ها باید یه راهی پیدا کنن که حرف همدیگر رو بفهمن. این سوال دقیقاً میزنه به قلب ما. ببینین این دوتا دستگاه برای دوتا هدف کاملا متفاوت ساخته شدن، تو دوتا محیط کاملا جدا از هم کار میکنن و خب نیازشون به ارتباط هم زمین تا آسمون فرق داره. پس چطوری اصلا با هم حرف میزنن؟ جواب توی همین پروتکل هست. پروتکل هایی که دقیقاً برای حل همین چالش طراحی شدن. خب اصلا این پروتکل‌های اینترنت اشیا چیه هستن دقیقاً؟ خیلی ساده است. فکر کنین یه جورایی مترجم جهانی دستگاه‌ها هستن. مجموعه‌ای از قوانینن که مطمئن میشن مثلا یه سنسوری که یه شرکت ساخته بتونه اطلاعات قابل فهم بفرسته به سروری که یه شرکت دیگه مدیریتش میکنه. اینا در واقع پایه کل اکوسیستم اینترنت اشیا به حساب میان. و دقیقاً همینجاست که قضیه جالب میشه. ببینین شاید ما فکر کنیم که خب باید یه زبان جهانی برای همه دستگاه‌ها وجود داشته باشه، اما واقعیت خیلی پیچیده‌تر و تخصصی‌تر از این حرفاست. یعنی اصلاً اینطوری نیست که یه زبان واحد برای همه چیز داشته باشیم. راستش بهترین راه برای فهمیدن پروتکل‌های اینترنت اشیا اینه که بهشون مثل یه جعبه ابزار خیلی بزرگ و تخصصی نگاه کنیم. شما که با چکش پیچ رو سفت نمی‌کنین، درسته؟ خب اینجا هم دقیقاً همینه. مهندس‌ها برای هر کار ارتباطی ابزار مناسب خودش، یعنی همون پروتکل مناسب رو انتخاب می‌کنن. خب توی این جعبه ابزارمون انگار 3 تا طبقه اصلی داریم. طبقه اول پروتکل‌های شبکه‌ان، ابزارهایی برای جابجایی داده. طبقه دوم پروتکل‌های کاربردی ان. اینا ابزارهایی هستند که داده‌ها رو مفید و قابل استفاده می‌کنن. و طبقه سوم پروتکل‌های امنیتی که خب مشخصه ابزارهای امن نگه داشتن داده هان. حالا بیاین هر کدوم رو یه نگاهی بندازیم. بسیار خوب، بریم سراغ طبقه اول جعبه ابزارمون، پروتکل‌های شبکه. اینا پایه کارن، یعنی دقیقاً مشخص میکنن که یه دستگاه چطوری به اینترنت وصل بشه و اون داده‌های خام یعنی بیت ها و بایت ها رو بفرسته و بگیره. اینجا تفاوت اصلی رو قشنگ میبینین. یه طرف وای فای رو داریم که خب هممون میشناسیمش، سرعت بالا، برد کم، برای کارهای سنگین مثل دیدن فیلم عالیه. اون طرف یه چیزی داریم مثل لوراون. این دیگه یه داستان کاملا متفاوته. سرعتش کمه اما بردش فوق‌العاده زیاده. ساخته شده برای که یه ذره داده مثلا دمای خاک رو از وسط یه مزرعه بزرگ بفرسته، اونم با یه باتری که سالها کار میکنه. پس میبینین کل داستان اینه، باید ابزار مناسب رو برای کار مناسب انتخاب کرد. دوربین هوشمندتون داره ویدیو استریم میکنه، خب این کار وای فای. یه سنسور رطوبت وسط یه زمینی کشاورزی داریم، این دیگه کار لوراوانه. یا یه ردیاب روی یه کامیون که داره کل کشور رو طی میکنه، خب معلومه اینم کار شبکه‌های موبایلی مثل 4G و 5G. خیلی خب، تا اینجا دستگاه‌هامون به شبکه وصل شدن، اما این فقط نصف داستانه. حالا باید کاری کنیم که اون داده‌هایی که میفرستن یه معنی و مفهومی هم داشته باشن و اینجاست که طبقه دوم ابزارهامون یعنی پروتکل‌های کاربردی وارد بازی میشن. اینجا 3 تا از مهمترین این پروتکل‌های کاربردی رو می‌بینیم. اولی MQTT، کارش اینه که پیام‌ها رو با کمترین انرژی و پهنای باند ممکن رد و بدل کنه. فوق‌العاده سبکه. برای چی خوبه؟ مثلا برای اتوماسیون خونه یا دستگاه پایش سلامتی. بعدی HTTP که خب همون پروتکلیه که کل وب باهاش کار میکنه. این برای مدیریت دستگاه‌ها از راه دور یا داشبوردهای وبی عالیه. و آخری کوآپه. این انگار یه نسخه خیلی خیلی سبک شده از HTTP برای دستگاه خیلی ساده و کم مصرف. مثلا سنسورهای یه شهر هوشمند یا اتوماسیون ساختمون.
این نقل قول از کای اوتی واقعا اصل مطلب رو میگه. کل هدف اینترنت اشیا انتقال داده از یه سنسور به یه سرور مرکزیه. خیلی ساده بگم، بدون یه پروتکل برای انتقال داده، خود سنسورها کاملا بیفایده‌ان. یعنی شما بهترین سنسور دنیا رو هم داشته باشی، اگه نتونه داده‌هاش رو یه جوری بفرسته که بقیه بفهمن، انگار یه تیکه پلاستیک بی‌مصرفه. همین پروتکل‌های کاربردی‌اند که این داده‌های خام رو به اطلاعات مفید تبدیل می‌کنن. و خب میرسیم به طبقه سوم و خیلی مهم جعبه ابزارمون، امنیت. اصلا نمیشه از انتقال داده حرف زد و به امنیت فکر نکرد. پروتکل‌هایی مثل TLS کارشون رمزگذاری داده هاست. اینا مثل پاکتنامه مهر و موم شده و ضد دستکاری عمل میکنن. اینجوری مطمئن میشیم که فقط فرستنده و گیرنده اصلی میتونن اطلاعات رو بخونن و کسی این وسط نمیتونه به اطلاعات دسترسی پیدا کنه. خب، تا اینجا دیدیم که جعبه ابزار اینترنت اشیای ما پر از ابزارهای مختلفه. اما سوال اینه که یه مهندس از کجا میدونه باید از کدوم ابزار استفاده کنه؟ جواب اینه که همه چیز به چند تا عامل کلیدی بستگی داره. اینا دقیقاً سوالایی هستن که طراحا باید از خودشون بپرسن. اول از همه برد. سیگنال قراره چقدر دور بره؟ بعد مصرف انرژی. دستگاه به برق وصله یا قراره با یه باتری کوچیک سالها کار کنه؟ پهنای باند چطور؟ قراره یه عدد ساده بفرستیم یا یه فایل ویدیویی کامل؟ هزینه هم مهمه. پیاده سازی و کار کردن باش چقدر خرج داره؟ و آخر هم تداخل. محیطی که دستگاه توشه چقدر شلوغه و سیگنال‌های دیگه توش هست؟ جواب هر کدوم از این سوالا شما رو به سمت یه ابزار خاص توی اون جعبه ابزار هل میده. و این خلاصه کل داستانه. اون زبان مخفی در واقع یه زبان واحد نیست. بیشتر شبیه یه گفتگوی دائمی بین متخصصای مختلفه که هر کدومشون دارن از بهترین ابزار ممکن برای کار خودشون استفاده میکنن. یعنی ما چیزی به اسم بهترین پروتکل اینترنت اشیا نداریم. فقط بهترین پروتکل برای این کار خاص رو داریم. و زیبایی کل این اکوسیستم هم دقیقاً تو همین تنوعه. در نهایت میخوام شما رو با این سوال تنها بذارم. دنیای ما داره روز به روز هوشمندتر میشه. با اومدن تکنولوژی‌های جدید مثل 5G یا محاسبات لبه که پردازش رو میارن نزدیک خود دستگاه‌ها، به نظرتون دستگاه‌های ما باید چه زبان‌های جدیدی یاد بگیرن؟ جعبه ابزار پروتکل‌های ما دائما در حال بزرگتر شدن و زبان‌های جدیدی دارن به وجود میان. چالش بزرگ آینده اینه که این همه زبان مختلف چطور قراره با هم کار کنن تا دنیای ما رو هوشمندتر کنن. خیلی جالبه که ببینیم این گفتگو در آینده به کجا میرسه. ممنون که همراه بودید.